Hello everybody, welcome back to my channel. I'm Hashim from Iran, master of Optitex. In this tutorial, learning how to draft t-shirt main pattern in Optitex. Please like this video, share with your friends and subscribe my channel. سلام رفقا، من هاشم ملکوتی پور به عنوان یه شاگرد ساده در خدمت شما هستم تا آموزش اساس تیشرت مردانه رو با هم داشته باشیم. توجه داشته باشید این آموزش توی نرم افزار کاملا رایگان اپتیتکس خدمتتون ارائه میشه. ورژن 21 رو به همراه آموزش نصبش به صورت کاملا رایگان میتونید از کانال تلگرام ما که توی کپشن همین ویدیو موجود هست مراجعه کنید، دانلود و نصب کنید روی سیستمتون. اگر نسخه 23 یا 24 رو هم خواسته باشید میتونید به ما سفارش بدید که برای خرید فایل و که برای نصبش براتون اقدام میکنیم. راههای ارتباطی ما هم از طریق کامنت ها، از طریق دایرکت اینستاگراممون، از طریق کانال تلگرام یا گروه تلگراممون که میتونید جوین بشید داخلش و هر سوالی داشتید هم میتونید اونجا بپرسید، ما پاسخگوتون هستیم. توجه داشته باشید اگر اندازه هایی که ما داریم بهتون میگیم رو توی نرم افزار حالا ما داریم پیاده میکنیم به صورت دستی روی کاغذ گراف و با استفاده از خطکش و خودکار پیاده کنید، باز هم میتونید به الگو دسترسی پیدا کنید. ولی ما توصیه میکنیم حتما حداقل یک بار هم که شده این نرم افزار رو سیستمتون نصب کنید و لذت الگو کشی توی دنیای دیجیتال رو تجربه کنید. بدون هیچ معطلی بریم سراغ آموزشمون. خب برای شروع الگوسازی تیشرت مردانمون همین الان دو تا نکته رو میخوام بهتون بگم. یک، این آموزش داره با تکنیک سرعتی یک خدمتتون ارائه میشه که با استفاده از خطکش هستش. نکته دوم، سایزی که دارم بهتون آموزش میدم سایز لارژ مردانه هست. یک تیشرت آزاد و خوب رو بهتون خواهد داد. برای شروع کار میام سراغ نرم افزار اپتیتکس ورژن 23. قسمت الگوسازی رو کلیک میکنم تا باز بشه. توی میز کارم کلیک راست میکنم، از قسمت کریت رکتانگولار پایس مثل همیشه یک کاغذ الگو نیاز دارم. همین ابعاد 70% رو من انتخاب میکنم تا بتونم ویرایش های لازم رو انجام بدم. توی تکنیک سرعتی یک از خطکش استفاده میکنیم. متد تجاری هست بچه‌ها، تکنیکمون سرعتی یک هستش که یکی از تکنیک های الگو کشی با استفاده از نرم افزار اپتیتکس هست. یه خطکش میارم قسمت بالا قرار میدم، یکی قسمت سمت راست قرار میدم. اینجا الان قرار هستش که یک سری خطوط پیاده کنیم و یک سری اندازه ها رو روی این خطوط بزنیم تا به الگومون دست پیدا کنیم. از خط اول کادرم قسمت بالا کلیک میکنم روی خط کشش و به مقدار منهای 4 سانتی متر برای خط سرشانم به سمت پایین حرکت میکنم. پس 4 سانتی متر پایین اومدم تا خط سرشانم تشکیل بشه. از خط سرشانم کلیک میکنم، کلید کنترل رو نگه میدارم و کلیک میکنم به مقدار منهای 25 سانتی متر برای خط کف حلقم به سمت پایین میام. خط کف حلقه یا همون خط سینما کف حلقه بهش میگیم که با اندازه سینه که بعدا میخوام بگیم اشتباه نشه. خب از اول کادرتون به اندازه قد کار به اندازه دلخواهتون که حالا دلخواه شما یا صاحب کارتون هست بعد به سمت پایین بیاید. چقدر پایین بیام آقای ملکوتی؟ اندازه‌ای که الان من میخوام استفاده کنم مقدار 78 سانتی متر هستش. یعنی از اول کادرم کلیک میکنم به مقدار منهای 78 سانتی متر به سمت پایین میام. چرا 78 سانتی متر؟ 3 سانتی مترش دوغ میره بچه‌ها. دور تا دور الگوهای ما حق دوغ داره. 1 سانتی متر بالا 2 سانتی متر پایینش دوغ میره، یعنی 3 سانتی متر کم میشه. قد تیشرت من 75 در میاد. حالا شما دوست داشتین میتونید قد رو زیادتر بگیرید یا کمتر بگیرید. اینجا کاملا گفتم نظر شما یا صاحب کارتون هست و انتخابی هست. خب خطوط من اینجا تشکیل شد. میرم سراغ اندازه هایی که قرار هست روی اون خطوط قرار بدم. از خط CF یا خط مرکزیم که این خطکش رو گذاشتم به اندازه خط گردنم کلید کنترل رو نگه میدارم
به اندازه گردنم یک خطکش نیاز دارم. به مقدار منهای 9 سانتی متر به سمت چپ حرکت میکنم. اینجا زوم میکنم با استفاده از گزینه ایجاد نقطه، یک نقطه اینجا قرار میدم. نقطه رو هم حتما اصلی باشه برای نقطه گردنتون. خب برای خط اندازه سرشانه همه اندازه های که میخواد روی اون خطوط پیاده بشه از این خط CF یا خط مرکزی بچه ها اندازه گیری میشه. پس میام دوباره مجدد روی خط CF هم کلیک میکنم، به اندازه سرشانم به سمت چپ حرکت میکنم. به مقدار منهای 25 سانتی متر به سمت چپ میرم و روی کلوز کلیک میکنم. جابجایی نقطه رو میزنم، زوم میکنم، یه نقطه رو میگیرم و روی اندازه سرشانم قرار میدم. اینجا تیک رو میزنم، نقطه هم اصلی بشه. خط شیب سرشانه من تشکیل شد. روی خط سرشانه اندازه سرشانه رو پیاده کردم و نقطه گذاری رو انجام دادم. حالا اگر شما به صورت دستی علامت میزنید، میاید یک علامت گذاری انجام میدید و خط رو میکشید، این میشه خط شیب سرشانتون. خب اندازه بعدی که نیاز دارم بچه ها اندازه سینم هستش که باید روی خط کف حلقم پیاده کنم. روی خط مرکزی کلیک میکنم، به مقدار منهای 29 سانتی متر به سمت چپ میرم. با استفاده از جابجایی نقطه، همین نقطه گوشه کادرم رو میگیرم، روی خط کف حلقم اندازه سینه رو من پیاده میکنم. درست شد؟ خب برای پایین دامنم هم که این نقطه مرکزی رو میگیرم، میارم توی قد کارم قرار میدم و این نقطه رو هم میگیرم به صورت خط صاف تا همراستای خط اندازه سینه من قرار بگیره. شکل کلی کار من به دست اومد. بعد بریم سراغ حلقه آستین. برای کشیدن حلقه آستین اولین چیزی که نیاز دارم اندازه کارورم هستش. میام کلیک میکنم روی خط مرکزی، به مقدار منهای 23 سانتی متر به سمت چپ حرکت میکنم. اینجا کارور من به دست میاد. اندازه کف حلقه‌ای که من استفاده کرده بودم، اگر هم یادتون رفته میتونید از متر استفاده کنید. بکنید بچه‌ها 25 سانتی متر هستش. 25 رو تقسیم بر 3 کنیم چون ما باید مقدار کارور تقسیم بر 3 بشه تا بتونیم کارمون رو انجام بدیم. یا میتونید چشمی خط کش بگیرید بذارید اینجا. خب من این کار رو نمی‌کنم. چرا؟ چون نرم افزار هست و قرار کار دقیق ارائه بدم. برای این کار میام 25 تقسیم بر 3 یک 24 میشه 8 و 3 میل. از این سرشانه منهای 8 و 3 دهم به سمت پایین، از خط کف حلقم به مقدار 8 و 3 دهم هم به سمت بالا حرکت میکنم. به همین راحتی کارور من تقسیم بر 3 شد. جابجایی نقطه رو میزنم، 1/3 ابتدایی نقطه رو میگیرم، 1/3 ابتدایی به خط سرشانه بس میشه، 1/3 وسط به صورت خط صاف هست و 1/3 پایین هم که به اندازه سینه قراره وصل بشه که این کار انجام شد. حالا نگاه کنید بچه‌ها، الان خط راستای من از کادرم بیرون هستش. میتونم این گزینه نیو بیسلاین رو بزنم و این خط راستا برگرده به هم اندازه و متناسب با الگوی من قرار بگیره. اگر روی الگو دوبار کلیک کنید و اینجا کلید ادجاست رو هم بزنید، این نوشته هم به این خط ملحق میشه و کارتون تمیز در میاد. خب حالا میام با استفاده از گزینه کمان در جهت عقربه‌های ساعت از اندازه سینه به نقطه کارور وصل میکنم. اینجا کلید شیفت رو نگه میدارم و به محض مماس شدن، توجه کنید الان مال من بنفش شده، به محض مماس شدن اون هلالی که دارم میکشم با خطکش ها که برای من الان اینجا بنفش شده، کلیک میکنم و روی اوکی میزنم. حلقه کار من در میاد. برای 1/3 بالایی هم که به سرشانه متصل هستش همین عمل رو مجدد انجام میدم. اینجا به محض مماس شدن این هلال من تشکیل میشه و نگاه کنید یک هلال خیلی شکیل و متناسب رو خواهیم داشت. خب
کلیت کار من به دست اومد. قراره که یک دونش پشت استفاده کنم و یکیش رو پیش کنم. از اینجا کپی میگیرم، پیست رو میزنم و یکی رو میارم اینجا قرار میدم. قشنگ متناسب با خطکش اول کادرم میکنم که کارم تمیز در بیاد. خب از خط اول کادرم کلیک میکنم، به مقدار منهای 2.5 سانتی متر برای خط پشت گردن کارم به سمت پایین حرکت میکنم. با استفاده از گزینه یه خطکش هم اینجا میارم، با استفاده از جابجایی نقطه همین نقطه رو میگیرم روی خط گودی گردن پشت کارم قرار میدم و با استفاده از گزینه کمان در جهت عقربه های ساعت کلیک میکنم. اینجا شیفت رو نگه میدارم و گودی گردن پشت کارم رو هم ایجاد میکنم. الان پشت کار من ایجاد شد و میتونم با استفاده از گزینه قرینه سازی نیمه کارم رو ایجاد کنم و با استفاده از گزینه اوپن هالف نصفه‌ای که ایجاد کردم رو روی دلای بسته بود رو باز کنم. خب بریم برای قسمت پیش کار. برای قسمت پیش کار هم از خط اول کادرم به مقدار منهای 9.5 سانتی متر به سمت پایین حرکت میکنم. جا به جای نقطه رو میزنم، همین نقطه الگو رو میگیرم، روی محل تلاقی دو تا خط کشم، خطکش CF هم و خط گودی گردن پیش کارم هست قرار میدم. با استفاده از گزینه کمان کلیک میکنم و اینجا میتونم شیفت رو نگه دارم یا همینطور معمولی. من شیفت رو نگه میدارم، محض مماس شدن کلیک میکنم و همونطور که میبینید حلقه گردن پیش کارم هم ایجاد شد. اینجا اگر که مثل من دیدید حالا در حد چند صدم هستش ولی من دوست ندارم همین هم باشه، این نقطه رو پاک میکنم. نگاه کنید بچه‌ها، حلقه گودی گردنم که ایجاد کردم ویرایش میشه. با استفاده از گزینه کمان هم با استفاده از گزینه قرینه سازی میام و نیمه قسمت پیش کارم رو هم ایجاد میکنم و روی اوپن هالف میزنم تا دلای بسته هم که اینجا دارم باز بشه. کار رو حتما بچه‌ها گفتم مرحله به مرحله که انجام میدید سیو کنید. من به اسم تی شرت کار رو توی دسکتاپم سیو میکنم. خب کنترل آلت جی رو میزنم، پیش و پشت کارم در اومد. بریم سراغ قسمت آستین کارمون. خب برای کشیدن قسمت آستین میام توی میز کارم کلیک راست میکنم، از قسمت نیو پایس کریت رکتانگولار پایس یک کادر ایجاد میکنم با ابعاد 30 در 30 سانتی متر و روی اوکی کلیک میکنم. میارم بالا و خطکش ها رو قرار میدم. یک خطکش قسمت بالا قرار میدم، یک خطکش قسمت سمت راست، یک خطکش هم در قسمت پایین قرار میدم. از خطکش پایین رو حالا بعدش استفاده کنم چون میخوام قد کار رو جابجا بشیم. از خطکش اول کادرمون توی قسمت بالا به اندازه ارتفاع آستینم به سمت پایین میام، کلیک میکنم، به مقدار منهای 14 سانتی متر برای ارتفاع تاج آستینم به سمت پایین میام. از خط اول کادرم هم کلیک میکنم، به مقدار منهای 29 سانتی متر به سمت پایین حرکت میکنم. یا میتونید همون 30 رو در نظر بگیرید، فرقی نمیکنه، این 1 سانت چیز نداره. خب توی خط مرکزی که وسط آستین من هست کلیک میکنم، به اندازه عرض آستینم جابجا میشم، به مقدار منهای 24.5 سانتی متر به سمت چپ حرکت میکنم. میام با استفاده از جابجایی نقطه، یه نقطه از کادر رو میگیرم، توی محل عرض و ارتفاع آستینم نقطه گذاری رو انجام میدم. خط شیب تاج آستین من به دست میاد. با استفاده از خط مرکزی کلید کنترل رو نگه میدارم، به اندازه مچ، حالا اینجا چون آستین کوتاه هستش بذاریم بگیم دم دست کارم، به اندازه منهای 18.5 سانتی متر به سمت
چپ حرکت میکنم با استفاده از جابجایی نقطه. این نقطه رو هم میگیرم توی قد کار و مچم اینجا نقطه گذاری رو انجام میدم. این نقطه رو هم میارم توی محل تلاقی دو تا خطکش برای قد کار و خط مرکزی آستینم. با استفاده از گزینه کمان در جهت عقربه های ساعت از نقطه عرض به نقطه تاج آستین وصل میکنم. اینجا بچه ها دیگه لازم نیستش مثل کارهای زنانه و غیره که ما آستین رو تقسیم بر 3 میکردیم اون تقسیم بر 3 رو انجام بدید. راحت ترین راه و تمیزترین راهی که هستش اینه که کل این منطقه رو سلکت میکنیم یا انتخاب میکنیم و نگاه کنید انقدر اینو میگیرم میشم بالا تا تو نقطه، نگاه کنید تو نقطه بالای تاج آستینم خطکش اینجا مماس شد و اوکی رو کلیک میکنم. تو کارهای تریکویی باید آستین به صورت حالت گنبدی شکل باشه، هم دوخت راحت تری داره و هم کار تمیزتر در میاد. با استفاده از گزینه قرینه سازی هم میام از بالا تا پایین رو کلیک میکنم. البته اینکه شما بیاین آستین رو تقسیم بر 3 کنید و حتی یا به صورت پشت و پیشدار بکشید هیچ اشکالی نداره. این کار ما صرفا میگم تمیزتر هستش و تجربه‌ای که ما توی بازار داریم صاحب کار پسندتره. با استفاده از گزینه سطل آشغال یه دونه نقطه هم این بالا هستش، به نظرم پاک بشه بهتره و کار در میاد. میام با استفاده از باز کردن هم قرینه کارم رو باز میکنم و دلای بسته بودن در میارم. کنترل آلت جی رو میزنم. اگر بخواید تیشرتتون حالت اندامی به خودش بگیره، اول بذارید من یک دونه خطکش بیارم این وسط قرار بدم، قرینه سازی رو هم بزنم که یک بار کارم انجام بشه، از بالا تا پایین رو کلیک کنم. خب اگر بخوام تیشرتم حالت یک مقدار اندامی تر داشته باشه، اینجا F8 رو روشن میکنم. این عدد الان وسط این دوتا نقطه هستش، وسط اینجا یعنی اندازه خط کمرتون. اینجا من زوم میکنم، یه خطکش میارم روی همین عدد دقیقاً قرار میدم، یک مقدار زوم بیشتر. خب و F8 هم رو خاموش میکنم. یه خطکش هم میارم روی درز بغلم قرار میدم. اینجا کلید کنترل رو نگه میدارم، به مقدار 1 سانتی متر به سمت داخل میرم. بین نیم سانت تا 1 سانت شما میتونید به سمت داخل برید. یه نقطه رو میگیرم و اینجا محل تلاقی 1 سانتم و اون خطکش خط کمرم قرار میدم و اینجا تیک کورو رو میزنم. نگاه کنید کار یه مقداری حالت اندامی تر با خودش گرفت. برای طرف مقابل هم همین کار رو میتونم انجام بدم. بذارید یه خطکش پایین میذارم که از همون خطکش قبلی بتونم استفاده کنم به راحت ترین شکل. خطکش درز بغلم رو قرار میدم و به مقدار 1 سانتی متر میتونم به سمت داخل برم. جابجایی نقطه رو میزنم و این نقطه رو میگیرم تو محل تلاقی 1 سانت با خط کمرم قرار میدم و تیک کورو رو میزنم که کارم حالت اندامی به خودش بگیره. بچه‌ها نگاه کنید من این قسمت پیش رو روی دلای بسته قرار دادم، خودش این طرف هم انجام شد. الان برای قسمت پشت این کار رو نکردم. میتونم چیکار کنم؟ یا طرف مقابل رو هم خطکش قرار بدم یا بیام با استفاده از گزینه قرینه سازی خطکش رو بیارم وسط. با استفاده از گزینه قرینه سازی از بالا تا پایین کار رو کلیک کنم. نگاه کنید کار انجام شد. اینجا هم با استفاده از گزینه اوپن هالف یعنی باز کردن نیمه دلای بستم رو باز کنم، کنترل آلت جی رو میزنم و به همین راحتی کار رو سیو میکنم و تیشرت مردانه من سایز لارج الگو سازیش رو انجام دادیم. ممنون از اینکه کانال ما رو سابسکرایب میکنید، ما رو به دوستانتون معرفی میکنید. از لایک کردن این ویدیو هم غافل نشید. برای دیدن سایر آموزش هامون حتما به کانالمون سر بزنید. یه سری آموزش های خیلی خیلی قوی آماده کردیم که میتونید ازش استفاده کنید و لذت ببرید. مطمئن باشید اگر که توی الگوسازی با نرم افزار مهارت لازم رو به دست بیارید میتونید یک درآمد
ثابت و متناسبی رو که توی بازار الان و شرایط الان درآمد خوبی هستش رو برای خودتون کسب کنید. روزگارتون خوش و خدا نگهدار.